امشب در 24 دونالد ترامپ میگه شاید آمریکا دوباره به جمهوری اسلامی ضربه بزنه. Iran's been the bully of the Middle East for 47 years. I mean, literally the bully of the Middle East. رئیس جمهوری آمریکا گفته فقط 1 ساعت پیش از دستور حمله به ایران اونو عقب انداخته. مواضع متناقض در منطقه در قبال حملات جمهوری اسلامی. امارات کشورهای حاشیه خلیج فارس رو به بیعملی متهم کرد. و نشست اضطراری شورای امنیت سازمان ملل به درخواست بحرین. حملات اخیر ایران به امارات متحده عربی موضوع اصلی این جلسه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. جی ونس معاون رئیس جمهوری آمریکا در یک نشست خبری در کاخ سفید داره صحبت میکنه. آقای ونس گفته واشنگتن فقط نمیخواد ایران تعهد بده که هرگز به سلاح هسته‌ای دست پیدا نکنه، بلکه میخواد فرایندی رو بپذیره که تضمین کنه ایران حتی سالها بعد از دوران ریاست جمهوری ترامپ هم نتونه توان هسته‌ایش رو بازسازی کنه. همین الان آقای ونس همچنان داره صحبت میکنه. اجازه بدید مستقیم بریم به کاخ سفید و بخشی از صحبت‌های او رو بشنویم. عالی کنیم، برای همین باید از مرزهامون دفاع کنیم و با این جلسه امروز رو به پایان میبرم. متشکرم از همه شما. خب زمان بندی ما بهتر از این نمیشد. درست به آخر صحبت‌های آقای ونس رسیدیم، ولی اینو اشاره بکنم که رئیس جمهوری آمریکا هم ساعتی پیش گفت شاید ایالات متحده دوباره مجبور بشه به جمهوری اسلامی ضربه بزنه، هرچند هنوز درباره انجام این اقدام تصمیم قطعی نگرفته. دونالد ترامپ گفته فقط 1 ساعت پیش از دستور حمله به ایران اونو عقب انداخته. به گفته ترامپ تهران برای رسیدن به توافق التماس میکنه و تاکید کرده 2 روز گذشته پیشرفت قابل توجهی در روند مذاکرات حاصل شده، چون به گفته او آمریکا طی روزهای گذشته عربستان سعودی، قطر، امارات متحده عربی و چند کشور دیگر رو وارد روند گفتگوها کرده. تو واشنگتن میخوان ما رو، دموکرات‌ها میخوان مانع از این بشن که ما به نتیجه برسیم. این فقط انگیزشون سیاسیه. دموکرات‌ها هستن، من بهشون میگم دموکرات. این لقب جدیدیه که براشون گذاشتن، لقب دقیقی هست. دموکرات هستن، یعنی دام هستن، احمق هستن. من وسط مذاکره هستم، دارم به ایرانی‌ها میگم شما نمیتونید به سلاح هسته‌ای برسید. اون وقت دموکرات‌ها، این دموکرات‌های احمق میخوان مانع از کار ترامپ بشن، مانع از این بشن که ما نگذاریم ایران به سلاح هسته‌ای برسه که میتونه جهان رو، خاورمیانه و جهان رو نابود کنه و این اتفاق نخواهد افتاد. صحبت دیروزه، کشتی‌هامون آماده بود، قایق‌هامون آماده بود، گلنگدان کشته بودیم، آماده بودیم که حمله کنیم. رئیس جمهوری آمریکا در پاسخ به خبرنگاری که ازش درباره مهلتی که به جمهوری اسلامی داده پرسید، گفت تهران فرصت محدودی برای بازگشت به مذاکرات داره، شاید تا جمعه یا اوایل هفته آینده. میدونستن که من دارم آماده میشم که بهشون حمله کنیم. من هیچ وقت به کسی نمیگم که کی حمله میکنیم، ولی میدونستن که داریم حمله میکنیم، میخوایم حمله کنیم. اگه حمله کرده بودیم، خب امروز به جای اینکه راجع به این تالار رقص زیبا صحبت کنیم، راجع به اون حمله صحبت میکردیم. ولی خب اونها شنیدن که من قصد حمله دارم و به من گفتن آقای رئیس جمهور میشه که یک مقدار به تعویق بندازیم، برای اینکه فکر میکنیم که ایرانی‌ها خود منطقی تر شدن. 2-3 روز، شاید حالا جمعه، شنبه، یه شنبه، شاید اوایل هفته آینده، برای اینکه نمیتونیم اجازه بدیم که ایران به سلاح هسته‌ای برسه. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو به ما پیوسته. آقای برزگر، آقای ترامپ گفته شاید جمعه، شنبه، یک شنبه، شاید اوایل هفته آینده. این در حالی که فعلا به گفته او 1 ساعت مانده بود به شروع حملات به درخواست قطر و امارات و عربستان سعودی این حملات متوقف کرده. ولی من نمیدونم پشت صحنه آیا چانه‌زنی در جریان هست یا نه، اما اگر همین اتفاقاتی که در رسانه ها داره منعکس میشه رو معیار قرار بدیم، به نظر تحول خاصی رو زمین صورت نگرفته. با سلام به شما آقای فرزاد و بینندگان محترم شما. ببینید، مجموعه صحبت‌های دونالد ترامپ و همینطور معاون او آقای ونس نشون میده که به هر حال از نگاه واشنگتن این وضعیت قابل تداوم نیست. یعنی به هر حال باید این تکلیف یکسره بشه. این مذاکرات یا این آتش بس به صورت نامحدود و تا ابد نمیتونه ادامه پیدا بکنه به دلایل مختلف. هم مسائل داخلی در داخل آمریکا، از قیمت سوخت و انرژی گرفته تا مخالفت‌هایی که خود ترامپ اون اشاره کرد، مخالفت‌های حزبی از طرف دموکرات‌ها، چه آنچه که در درون منطقه داره اتفاق میفته، اختلاف‌هایی که بین کشورهای حاشیه جنوبی خلیج فارس
هر روز داره آشکارتر و علنی‌تر میشه، مثل انتقادهایی که امروز امارات متوجه کشورهای دیگر شورای همکاری خلیج فارس کرد که به طور مشخص متوجه عربستان سعودی و قطر میشه که بیشتر به دنبال یک نوع در واقع معامله یا توافق از راه دیپلماتیک هستند، برخلاف امارات که خواستار واکنش‌های جدی‌تر هست. به هر حال مجموعه مسائل دست به دست هم داده، تصمیم گیری قطعی رو تا الان دست کم به تعویق انداخته، اما این معناش این نیست که این در واقع سکون یا رکود یا این شکل انفعالی، رفتار انفعالی تا زمان طولانی ادامه پیدا خواهد کرد. طرف مقابل یعنی جمهوری اسلامی همه اینها رو به این شکل داره تفسیر میکنه، دست کم اون طیفی از نیروهای سیاسی در جمهوری اسلامی که قدرت رو در دست دارن، سپاه پاسداران، که فکر میکنن جنگ 40 روزه به نتیجه برای آمریکا و اسرائیل نداشته، موقعیت جمهوری اسلامی اکنون قوی‌تر هست و به همین دلیل میتونه از اختلافات کشورهای حاشیه جنوب خلیج فارس، اختلافات و مسائل داخلی آمریکا و همینطور حمایت‌های احتمالی چین و روسیه در واقع برخوردار بشه و بتونه امتیازات کمتری به ویژه در زمینه هسته‌ای بده. اما همونطور که عرض کردم این وضعیت واقعا قابل تداوم نیست. یعنی اگر ترامپ به هر حال روز سه‌شنبه امروز این حمله رو به تعویق انداخت، این معناش این نیست که در روزهای آینده چنین اتفاقی نخواهد افتاد. به ویژه این که اقدامات جمهوری اسلامی هم تحریک میکنه، این وضعیت رو تشدید میکنه. حمله به نیروگاه هسته‌ای امارات متحده عربی اقدام بسیار خطرناک و جدی است، تهدیدی است که در واقع نمیشه از کنار اون به سادگی گذشت. به ویژه این که خود ایران از این جهت آسیب پذیر هست. چند صد کیلومتر آنسوتر در آن سوی آب نیروگاه اتمی بوشهر هست. اگر چنین روالی در واقع در منطقه شکل بگیره، اون وقت ممکن هست که نیروگاه اتمی یا نیروگاه‌های انرژی ایران هم و زیرساخت‌های ایران هم مورد حمله قرار بگیرن. به هر حال در مجموع به نظر میرسه که دیپلماسی امروز در واقع به یک بنبست رسیده و در چنین شرایطی حتما احتمال اقدام نظامی افزایش پیدا خواهد کرد. یعنی بحث فقط زمان هست، این که دیر یا زود داره، اما ظاهرا سوز نداره در شرایطی که جمهوری اسلامی در واقع ایجاد کرد. آقای برزگر، بسیاری از حامیان آقای ترامپ همیشه میگفتند که جمهوری اسلامی هنرش خریدن وقت هست و بازی دادن طرف مقابل در جریان دیپلماسی با طولانی کردن روند چانه زنی. به خصوص این انتقاد رو از دولت بایدن داشتن، ولی الان می‌بینیم در مورد آقای ترامپ هم دست کم بعد از جنگ این اتفاق چندین بار افتاده. به آستانه رویارویی میرسن، دوباره طرف جمهوری اسلامی یک سیگنالی میده، حرف رو دوباره از سر میگیرن و ادامه میدن چانه زنی رو، مستقیم غیر مستقیم. به واسطه همین یک ساعت پیش آقای ونس وقتی داشت حرف میزد یک اصطلاح انگلیسی به کار برد، گفتش که برای تانگو رقصیدن به 2 نفر نیاز هست و طرف ایرانی هم باید همراهی بکنه. تو چیزی که دشوار تصورش اینه که تانگو مجتبی خامنه‌ای با دونالد ترامپ چه شکلی خواهد بود. اصلا آیا تصویر درستی دارن آمریکایی‌ها از طرف ایرانی؟ اینکه حالا در واقع مجتبی خامنه‌ای واقعا تا چه اندازه در تصمیم گیری ها حضور داره خودش جای سوال جدی هست. ولی به هر حال حالا چه مجتبی خامنه‌ای باشه، چه عزیز جعفری یا محسن رضایی یا نمیدونم ذوالقرد یا احمد وحیدی، هر کدوم از اینها باشن، بله این تصویر عجیبی است. یعنی توافق یا اون تانگو 2 نفره بین رهبران فعلی جمهوری اسلامی و دونالد ترامپ. منتها ببینید در صحبت‌های ونس هم این نکته بود، او هم به صراحت تاکید کرد که نه ترامپ نه جمهوری اسلامی در حال حاضر درگیری نظامی نمیخوان. منتها این که نخواستن یک چیز هست، اصرار بر اون مواضع در واقع عملاً گزینه دیگری باقی نخواهد گذاشت. ونس میگه که وضعیت ایران کشور بسیار پیچیده است و مذاکره کنندگان ایرانی سختگیری‌های فراوانی دارند. من فکر می‌کنم یکی از دلایل این پیچیدگی این هستش که در واقع ما شاهد این هستیم که یک گروهی مثلا حماس یا مثل حزب الله لبنان در واقع سرنوشت یک کشور رو در دست گرفته. یعنی ما با یک ترکیب تناقض‌آمیزی از گروهی که به دنبال منافع خودش و هم عقیده های خودش مثل گروه های نیابتی در کشورهای دیگه هست
و یک کشور عرفی، یعنی اگر یک حکومت عرفی مثل هر کشور دیگری بر سر کار بود، طبیعتاً حفظ منافع سرزمین، حفظ منافع اون کشور و مردمان اون کشور رو در اولویت خودش قرار میداد. جمهوری اسلامی چون این کاری نمیکنه، بنابراین این وضعیت رو برای طرف مقابل، یعنی طرف آمریکایی، دشوار و پیچیده میکنه. هرچند که به نظر میرسه که دست کم بعد از اون جنگ 40 روزه تمایل کمتری برای اقدام نظامی وجود داره، ولی مواضع جمهوری اسلامی ممکنه که اساساً گزینه دیگری رو باقی نگذاره و در واقع آمریکا رو در مقابل یک عمل انجام شده قرار بده برای اینکه بتونه به این وضعیت در واقع بحرانی تمام مونده پایان ببخشه. ممنونم از شما. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو. ساعتی پیش فرمانده سنتکام در جلسه کنگره آمریکا گفت بررسی جزئیات حمله به مدرسه دخترانه مینا پیچیده است، چرا که به گفته براد کوپر مدرسه در محل یک پایگاه فعال موشک کروز ایران قرار داشته. رویترز پیشتر گزارش کرده بود تحقیقات اولیه ارتش آمریکا نشون میده نیروهای آمریکایی احتمالاً در حمله به این مدرسه نقش داشتن. مقامات جمهوری اسلامی در تازه ترین ارزیابیشون میگن در این حمله 156 نفر جان باختن. بعد خدمت شما عرض کنم که تکرار کنم که ایالات متحده عامدانه اهداف غیر نظامی رو نمیزنه به همین سادگی. و البته مردم ایران هم دشمن ما نیستن، سپاه پاسداران دشمن ماست در این مورد. بله این رو در نطق آغازین شما هم شنیدم جناب ادمیرال. پاسخ شما چیه؟ تحقیقات ادامه داره، به محض اینکه تحقیقات تموم بشه من خوشحال میشم که بیام اینجا به شما توضیح بدم. بنابراین نمیخوایم مسئولیت بپذیریم برای کاری که خیلی آشکاره که ما مرتکب شدیم. این یک تحقیق بسیار پیچیده است. خود این مدرسه در یک پایگاه موشک کروز فعال سپاه پاسداران بوده. بنابراین به محض اینکه تحقیقات انجام بشه من متعهد هستم که بیام به شما توضیح بدم، به شما و دیگر اعضای کنگره. مرضیه حسینی خبرنگارمون از کنگره آمریکا با ماست. مرضیه، از زمان حمله به این مدرسه در مینا واکنش‌ها بسیار زیاد بوده، حادثه تلخی بوده، توجه افکار عمومی، رسانه‌های بین‌المللی در داخل خود ایران بسیار به این موضوع جلب بوده و به نظر میسه اونجا در آمریکا هم حتی قانونگذاران هم تو دارن فشار رو بیشتر میکنن. تا چه زمانی دولت آمریکا میتونه این تحقیقات رو به تأخیر بندازه؟ مشخص نیست واقعا فرداد. چیزی که آقای براد کوپر امروز اینجا در کنگره آمریکا مطرح کرد این که دلیل اینکه تحقیقات طولانی شده این هست، یعنی امروز کاشف به عمل اومد که گویا این آقای هگزت وزیر جنگ وقتی که وارد وزارت جنگ شده یک در واقع تشکیلاتی رو موسوم به کاهش حملات یا آسیب به غیر نظامیان رو منحل میکنه، کارمندها این رو در بخش‌های دیگه جایگزین میکنه و این باعث شده که همین سنتکام که 10 افسر در داخل نمایندگی سنتکام فقط مسئولیتشون رسیدگی به حملات به غیر نظامیان بوده، تعدادشون از 10 به 1 نفر تقلیل پیدا میکنه و این باعث میشه که تمام تحقیقات مرتبط با این مدرسه از صلاحیت سنتکام خارج بشه، بره در صلاحیت پنتاگون قرار بگیره و به خاطر همین هم هست طولانی شده. وگرنه خیلی از مقامات پیشین پنتاگون میگن الان نزدیک به 2 ماه که گذشته، عملاً بیشتر از 2 ماه که گذشته، این زمانی هست که نتیجه این گزارش باید تا به حال نهایی بشه. با این حال دموکرات‌ها فرصت دارن بسیار زیاد که از این موضوع استفاده کنن، یک فشار سیاسی علیه آقای هگزت، علیه آقای کوپر، چنانچه امروز هم اینجا در کنگره آمریکا کردن. بخش بسیار زیادی از جلسه امروز که در واقع دومین شهادت علنی آقای کوپر اینجا در کنگره آمریکا در 5 روز گذشته بود، به همین حادثه مدرسه مینا اختصاص پیدا کرد. می‌دونیم که ماجرا وقتی بزرگ شد که رویترز و نیویورک تایمز گزارش دادن، گفتن که نه یک مدرسه بلکه چندین مدرسه توسط آمریکا مورد حمله قرار گرفته. امروز قانونگذارا از آقای کوپر پرسیدن که در خصوص حملات به این مدرسه‌ها توضیح بده. آقای کوپر گفت مدرسه‌ها نبود، یک مدرسه بود که این یک مدرسه رو ما داریم تحقیق و بررسی می‌کنیم، نمی‌تونیم تایید کنیم، نمی‌تونیم تکذیب بکنیم. گفت من شخصاً کاری که کردم، کاری که در سنتکام می‌کنم که شما می‌تونید بیاید ببینید، این هست که بسیار متوجه بودم که هیچ غیر نظامی در این حملات آسیب نبینه. حالا هم که این هم مدرسه آسیب دیده بر اساس یافته‌های اولیه که هنوز قابل تایید نیست، دلیلش این هست که این مدرسه بر یک پایانه موشکی کروز جمهوری اسلامی بوده و دلیل این حمله صورت گرفته به این جهت بوده که در واقع سربازان آمریکا نمیدونستن که در این منطقه یک مدرسه هم هست. این توضیحات اولیه است، بعد منتظر موند که چه توضیحات ثانویه‌ای تولید میشه در خصوص این خبر. منتها آقای کوپر گفتش که ما در خصوص حوادثی که رخ داده برای غیر نظامیان بسیار هشدار دادیم. گفت فقط سنتکام بیش از 100 بار به مردم در داخل ایران هشدار داده. گفت من خودم شخصا هشدار دادم، ما متوجه بودیم اولویت ما عدم آسیب به غیر نظامیان
اسلامیان بود و از این دست انتقاداتی که وجود داشت. اما این جدا از این جلسه یک نکته هم که میخوام اشاره کنم این هست که من الان داشتم صحبت میکردم، این جلسه آفتر ریکوردی داشتم با یکی از همین کارمندهای پنتاگون و طبق گزارشی که به من گفته شد، یعنی اظهاراتی که مطرح شد، این افراد گفتن که بر اساس اطلاعات رسیده به کنگره دولت آمریکا دستور یک حمله 2-3 روزه نه طولانی‌تر احتمالی در همین آخر هفته چهارشنبه یا پنجشنبه و یا جمعه رو داده و یا داره بررسی میکنه که احتمالاً این حملات محدود خواهد بود فقط به سامانه نظامی که جمهوری اسلامی داره تنگه هرمز رو باهاش مختل میکنه. این حملات گسترده به داخل ایران نخواهد بود طبق این چیزی که من اینجا شنیدم. مسئله که میدونید در روزهای گذشته توسط کاخ سفید هم بارها مطرح شده و باید منتظر موند که آیا درست هست یا خیر. ممنونم از تو. مرضیه حسینی خبرنگارمون از کنگره آمریکا. در ابتدای برنامه به صحبت‌های جدی ونس اشاره کردم. معاون رئیس جمهوری آمریکا در نشست خبریش در کاخ سفید گفته واشنگتن فقط نمیخواد ایران تعهد بده که هرگز به سلاح هسته‌ای دست پیدا نمیکنه، بلکه میخواد فرایندی رو بپذیره که تضمین کنه ایران حتی سالهای بعد از دوران ریاست جمهوری ترامپ هم نتونه توان هسته‌ایش رو بازسازی کنه. همکارم سمیرا قرایی در نشست خبری معاون رئیس جمهوری آمریکا در کاخ سفید بود و الان از اونجا به ما پیوسته. یک جنبندی به ما بده سمیرا از نکات مهمی که در مورد ایران گفت. فرداد، حضور آقای ونس در مجموع همیشه هر وقت که راجع به بحث ایران مذاکرات صحبت کرده حضوری بوده که روشنگرانه بوده. بیشتر از باقی افراد حالا گذشته از آقای روبیو تونسته اون سیاست گذاری که آقای ترامپ داره مشخصا در قبال سلاح هسته‌ای رو تبیین بکنه. یک از اولین کسانی بود که آمد ترجمه کرد که وقتی آقای ترامپ میگه که سلاح هسته‌ای نداشته باشن یعنی چی و این چرا بحث غنیسازی برای دولت ایالات متحده مطرحه که حتی 0.5% هم اجازه نمیدن که جمهوری اسلامی بخواد غنیسازی بکنه. حالا به تبع همین این صحبتایی که امروز اینجا انجام داد بسیار مهمه. راجع به این که آیا چشمانداز توافق وجود داره ازش پرسیدن که شما 20 ساعت 22 ساعت در اسلام آباد پاکستان اونجا با طرف جمهوری اسلامی بودید، چه چیزی ممکنه که به دست بیاد این کشورهای عرب منطقه یا پاکستان بتونن به دست بیارن که شما در بیش از 20 ساعت گفتگو نتونستید بهش برسید؟ که آقای ونس گفت ما اینطور نیست که یک توافق رو در چشم اندازمون ببینیم. یعنی اون چیزی که آقای ونس خیلی روش اصرار داشت این بود که رسیدن به یک توافق قطعی نیست، ولی بحث اینجاست که اونها سعی و تلاش خودشون رو دارن میکنن. او به عنوان معاون رئیس جمهور موظفه که تلاش بکنه برای اینکه یک توافق رو بتونه به دست بیاره که به اون ترجیح آقای ترامپ که صلح و توافق و مذاکره است به اون مسیر بره یک کاری انجام بده و این اقداماتی هم که دارن انجام میدن در مسیر اینکه بتونن یک گام اولیه بردارن برای رسیدن به یک تفاهم. این از صحبت‌های مهمی بود که آقای ونس انجام داد، ولی بیشتر کنفرانس خبری معطوف به مسائل داخلی بود. همونطور که انتظار میرفت آقای ونس خیلی متمرکز هست روی مسائل سیاسی داخل ایالات متحده، کمتر راجع به بحث جمهوری اسلامی صحبت کرد، ولی ابتدای سخن رو اختصاص داد به اینکه کجا ایستادیم در رابطه با جمهوری اسلامی. نکته مهم این بود که خیلی تعریف کرد از ایرانی‌ها، از هوشمندی مردم ایران در دیاسپورا، اونهایی که زندگی می‌کنند در خارج از ایران و اینکه چقدر باهوشند و بعد اینو ربط داد به داخل ایران که همین هوشیاری‌ها و باهوش بودن‌ها اتفاقاً یک پیچیدگی‌هایی رو هم ایجاد کرده. بریم بخشی از صحبت‌های آقای ونس رو بشنویم. چیزی که رئیس جمهور آمریکا گفتین که اولا ایران نمیتونه سلاح هسته‌ای داشته باشه و این مهمه که مردم آمریکا و همه شما توجه داشته باشین که این که میگه ایران نمیتونه سلاح هسته‌ای داشته باشه فقط اینو نگفته، گفته چه اتفاقاتی خواهد افتاد اگر ایران سلاح هسته‌ای داشته باشه. میدونیم که خیلی از کشورهای اون سوی خلیج سلاح هسته‌ای خودشون رو میخواستن و الان بخشی از یک سیاست استوار سیاست خارجی آمریکا این بوده که نمیشه که تک تک کشورهای جهان مسابقه بگذارن برای اینکه به سلاح هسته‌ای برسن، برای اینکه این همه ما رو کمتر از امنیت برخوردار خواهد کرد، دچار ناامنی بیشتر خواهد کرد. بنابراین ایران میتونه به صورت دومینو یک مسابقه تسلیحاتی هسته‌ای رو شروع کنه. ما فکر کردیم که پیشرفت‌های زیادی حاصل شده، رئیس جمهور از ما خواست که با حسن نیت مذاکره کنیم و دقیقاً این کارو کردیم و الان در وضعیت خوبی هستیم. ولی خب گزینه بی هم هست. گزینه دوم اینه که میتونیم کمپین نظامی رو دوباره شروع کنیم، ادامه بدیم به
تلاش برای رسیدن به اهداف آمریکا و میشه یه خورده بیشتر صحبت کرد که اون گزینه چه شکلی خواهد داشت، ولی خب اون چیزی نیست که رئیس جمهور ما بخواد و چیزی نیست که مردم ایران هم فکر کنم بخوان. بنابراین این فرصت رو داریم که رابطه‌ای که بین ایران و آمریکا برای 47 سال وجود داشته رو متحول کنیم. این کاری است که رئیس جمهور میخواد بکنه، اما خب 2 نفر لازمه که با هم دیگه برقصن، تانگو برقصن، نیاز به اون یکی طرف هم هست. رئیس جمهور من گفته که ما الان آماده هستیم، گلنگدن رو کشیدیم و ببینیم که وارد کدوم مسیر خواهیم شد. وارد مسیر جنگ هم خواهیم شد اگر که مجبور باشیم. فرداد، اصرار دولت ترامپ در بحث هسته‌ای این هست که همین یک مسابقه تسلیحات هسته‌ای در منطقه به راه میفته اگر که جمهوری اسلامی به اون سمت بخواد بره، مثل یک دومینو که جمهوری اسلامی میشه اولین قطعه‌ای که اگر این سلاح به دست بیاره بقیه هم به تبعش به دنبال سلاح هسته‌ای خواهند رفت. قبل از اینکه آقای ونس این کنفرانس خبری رو برگزار بکنه، آقای ترامپ هم در یک ایونت، یک برنامه‌ای که از پیش اعلام نشده بود هم در جمع خبرنگاران صحبت کرد. خبرنگاران رو برد یک بخشی از کاخ سفید که داره بالرومش رو میسازه اون رو نشونشون داد و اونجا راجع به ایران صحبت بسیار مهمی کرد، راجع به ضرب العجل و راجع به گفتگوهایی که در جریانه. آقای ترامپ به این اشاره کرد که 1 ساعت مونده بود که فرمان جنگ و فرمان حمله رو صادر بکنه که به خواست کشورهای عرب منطقه این رو فعلا متوقف کرده و یک ضرب العجل و یک در واقع بازه زمانی روشن کرد. گفت 2-3 روز آینده، تا همین چند روز، تا این آخر هفته که شنبه و یک شنبه میشه، ایالات متحده به جمهوری اسلامی فرصت مذاکرات و گفتگو میده. به این معنا که ما در این روزهایی که در پیش داریم حداقل تا پایان این هفته شاهد ادامه تحرکات دیپلماتیک خواهیم بود. آقای ترامپ داره تهدید میکنه، حداقل با این بحث که کشورهای عربی دارن به من میگن که حمله نکن به جمهوری اسلامی، اینجا میتونه توسط برخی از تحلیلگران برداشت شده که این به نوعی تهدیدی هست که داره جمهوری اسلامی رو میکنه و داره آخرین فرصت رو به اونها میده و بعد از اون هست که ممکنه هفته آینده به سراغ گزینه‌های نظامی بریم که میدونیم الان بیشتر از قبل در اختیار آقای ترامپ هست در منطقه. ممنونم. سمیرا قرایی از کاخ سفید. در واکنش به حملات جمهوری اسلامی به کشورهای حاشیه خلیج فارس، عربستان سعودی میگه برای حفظ امنیت و ثبات کشورش از هیچ اقدام ضروری دریغ نمیکنه. همزمان انور قرقاش، مشاور دیپلماتیک امارات، حملات ایران رو تجاوز وحشیانه جمهوری اسلامی خونده و تاکید کرده سکوت و موضع خاکستری بعضی کشورها خطرناکتره و از اونها به خاطر حرکت به سمت میانجیگری انتقاد کرده. این صحبت‌ها در شرایطی که قطر هم اعلام کرده تماس‌ها میان رهبران منطقه و طرف‌های درگیر ادامه داره. سخنگوی وزارت خارجه این کشور گفته هر تلاشی برای مشروع جلوه دادن بسته تنگه هرمز از نظر قوانین بین‌المللی فاقد وجاهته. ارتباطاتی که از سوی رهبران خلیج فارس از جمله امیر قطر و دیگران در منطقه انجام شد با هدف اطمینان از فرصت دادن دوباره به دیپلماسی و ادامه این تماس‌ها بود. درباره ماهیت تمدید این گفتگوها اظهار نظر نمی کنم، اما آنچه می توانم بگویم این است که ارتباطات در منطقه همچنان ادامه دارد. هیچ دولتی که با چنین تنگه‌ای همجوار است از جمله جمهوری اسلامی حق ندارد عبور و مرور را مسدود کند. حق عبور و مرور را نمیتوان به هیچ دلیلی تعلیق کرد، از جمله به دلایل امنیتی، برخلاف حق عبور از آبراهای داخلی. هر گونه تلاش برای قانونی جلوه دادن بستن تنگه به این شکل بر اساس حقوق بین الملل کاملا فاقد اعتبار است. بنابراین همانطور که از روز نخست گفتیم، بار دیگر بر احترام به آزادی عبور و مرور کشتیرانی در تنگه هرمز تاکید می‌کنیم. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت به ما پیوسته. آقای سعدزاده، حرفای مقامات قطری رو شنیدیم. سعودی‌ها، کویتی‌ها، بحرینی‌ها هم هر از گاهی انتقاد می‌کنن. حتی الجزیره قطر که موضعی معمولاً اسلامگرایانه و چپی داره، می‌بینیم یکی به نعل یکی به میخ میزنه در مورد جمهوری اسلامی. ولی مشخصه که هیچ کدام از این کشورهای شورای همکاری خلیج فارس به جدیت امارات در مقابل جمهوری اسلامی نایستادن. چه هست؟ دلیلش چه هست؟ من میفهمم که در لیبی، در سودان، در سومالی، در نقاط دیگر دنیا، در یمن ممکنه چون فاصله اتفاق بسیار دورتر از مرزهای خودشون هست اختلافات درونی داشته باشن، اما این یک موضوع بقایی هست برای کشورهای حاشیه خلیج فارس. تصور شاید بر این باید باشه که همه در همین واگنی باشن که امارات الان درش هست.
کاملا درسته، ولی امارات داره میبینه که برای بیرون رفتن از این بنبست 2 تا جناح درست شده. یک جناح قطر و عربستان سعودی و ترکیه و پاکستان به عنوان به اصطلاح چتر اتمی دارن اون راه رو میرن. اینکه آقای انور قرقاش صحبت از این کرده که مواضع خاکستریه، یعنی در حقیقت شما در این سخنان وزیر خارجه قطر هم دیدید که یکی این به نعل میزنن، یکی به میخ و در این حال در پی مصالحه و میانجیگری هم هستن و درست از کلمه میانجیگری استفاده کرد، گفته قربانی هستن میرن میانجیگری میشن، منظورش قطر بوده. عربستان هم همینطوره، موازش خیلی نرمتره نسبت به امارات به جای اینکه با پاکستان بره با هندوستان رفته و رفته با اسرائیل. یعنی در حقیقت میبینه که خلیج فارس درست از شورای همکاری داره، ولی این شورای همکاری برای حفظ تمام کشورهای خلیج فارس متحدانه عمل نمیکنه. همطور که گفتم شما از یه طرف اتحاد پاکستان و قطر و ترکیه و عربستان دارید که یک برخورد دیگه ای نسبت به اسلام سیاسی دارن و این طرف امارات رو دارید و تا حدودی بحرین و کویت هم بیشتر به اینا متمایل هست ولی صراحتاً اعلام نکرده، که معتقد هستند که این اتحادها و این نحوه میانجیگری ها ما رو کما فی السابق در خطر قرار میده و به همین علت راه خودشون رو انتخاب کرده اماراتی ها، چون اون چیزی که براشون اتفاق افتاد همونجور که آقای انور قرقاش گفته یه فاجعه تاریخی بود. مدل زندگی رو که اینا انتخاب کرده بودن به هم ریخته، تمام امنیت. آخه چیزی که من ببخشید آقای صدرزاده، چیزی که برای من غریبه، میفهمم که امارات بیشتر از هر کشور دیگری موشک و پهپاد دریافت کرده، اما کویت الان فکر کنم بالای یک ماه و نیمه 6 هفته است که یک بشکه نفت صادر نکرده. قطر حتی وضعیتش از همه اینها بدتر است، چون خیلی صادرات نفت نداره، بیشتر گاز، کاری هم نمیتونه بکنه. رسلافان رو جمهوری اسلامی بهش حمله کرده، حتی با هواپیمای جنگنده وارد حریم هوایی قطر شدن و اونها برخلاف اماراتی‌ها که مرز شرقی دارن در فجایع راه دیگری جز تنگه هرمز ندارن. چه هست دلیل این مماشات با حکومتی که اگر سر کار بمونه برای همیشه میتونه تهدیدی علیه اونها باشه؟ برای اینکه این حکومت غیر قابل محاسبه هست و نحوه برخورد با این حکومت رو نمیبینن. از یه طرف میبینن که متحد واقعیشون آمریکا که در حقیقت پایگاه‌های نظامی هم اونجا داره، در حقیقت اونم در پی مذاکره هست، اون هم کار رو نمیخواد به خاتمه برسونه و میخواد دست آخر یک جوری سازش بکنه با جمهوری اسلامی. و این داستانی است که اینها میبینن از طرف متحدینشون. از طرف دیگه اون موضع سیاسی بسیار رادیکالی رو هم که امارات داره ندارن که برن به طرف اون چیزی که یه وقتی آقای ترامپ گفتش که پیمان ابراهیم، برن به طرف پیمان ابراهیم با اسرائیل و صحنه کاملا عوض بشه. ولی رفتن اینها به پیمان ابراهیم منوط شده به این که راه حلی پیدا بشه برای فلسطینی ها. نتانیاهو هم اشتباهات عظیمی میکنه، برای فلسطینی ها راه حلی پیدا نمیکنه، ولی امارات صرف نظر از اینا، چون راجع به مسئله اسلام سیاسی امارات یک موضع بسیار بسیار صریحی داره، برخلاف قطر همونطوری که گفتید و ترکیه و پاکستان. این است که این دو بلوکی که تشکیل شده که این دارن خلایی که در اثر کمکاری آمریکا ایجاد شده و ناامید شدن نسبت به اینکه آمریکا بهشون کاملا کمک کنه، در این خلای ایجاد شده یه اتفاق دیگه هم داره میفته. مناقشه تاریخی هند و پاکستان هم کشیده شده به خلیج فارس، یعنی امارات رفته سخت با هندوستان و اسرائیل، در حالی که عربستان و قطر با پاکستان رفتن. ترکیه هم با اسلام سیاسیش وارد این بلوک شده. اینی که اینها رو فلج کرده و به همین علت هم آقای انور قرقاش امروز گفته به جای اینکه و گفت این فاجعه هست، این خطر هست، این حتی در نسخه عربی که من خوندم صحبت از خیانت میکنه
که ما نتونستیم همکاری بکنیم و این بزرگترین فاجعه تاریخی بوده که به سر ما آمده. این اختلاف به وجود اومده و من فکر میکنم این راه ادامه پیدا میکنه. اون اتحاد پاکستان و قطر و عربستان هم چندان دوام نخواهد آورد، چون من فکر میکنم پاکستان بتواند اون خلایی رو پر بکنه که آمریکا گذاشته یا یک روزی وارد جنگ با جمهوری اسلامی باشه. میرن در پی مماشات، راهشون هم مماشات هست، راهشون هم مصالحه هست و شاید از این طریق بخوان یک کاری انجام بدن. ولی مشکل این هست که ایران قابل محاسبه نیست. یعنی شما نمیدونید که چه کسی سرنوشت آینده این منطقه رو تعیین میکنه. و الا برای ارزیابی بمبی رو که راکتی رو که انداختن به پایگاه اتمی امارات، یک سوال عجیبی برانگیزه که این چه کسی هست که چنین دستوری میده و چنین کاری رو انجام میده، اونم در لحظه‌ای که تازه میخواستن به توافق برسن. بنابراین شما با یه نیروهایی طرف هستید که نمیدونید اونا با چه محاسباتی دست به این کارها میزنن. ولی پاکستانی ها و عربستانی ها و قطری ها این به اصطلاح دوگانگی رو میخوان ادامه بدن، چون از برخورد مستقیم ابا دارن. ممنونم از شما. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. امروز شورای امنیت سازمان ملل به درخواست بحرین نشست اضطراری برگزار میکنه تا حمله به نیروگاه هسته‌ای براکه در امارات متحده عربی رو بررسی کنه. محور اصلی نشست بررسی پیامدهای حمله بر ثبات منطقه، امنیت تأسیسات غیرنظامی و همینطور تاثیر اون بر امنیت انرژی و کشتیرانی. انتظار میره بحرین و برخی کشورهای عربی هم خواهان محکومیت شدید حمله به زیرساخت‌های غیرنظامی بشن. خبرنگارمون مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک به ما پیوسته. این چندمین بار مریم که بحرینی‌ها دارن سعی میکنن جمهوری اسلامی رو در سازمان ملل محکوم بکنن، الان که وارد یک فاز جدیدی از تنش هم شدیم با حمله به تأسیسات اتمی امارات. همینطور فرداد، همین الان زنگ شورای امنیت به صدا در اومد و این جلسه مهم آغاز شد. جلسه‌ای که قرار هست در اون همین حمله جمهوری اسلامی به تأسیسات هسته‌ای غیرنظامی امارات بررسی بشه. برای اولین بار در ماه‌های گذشته بود فرداد که پس از آغاز جنگ یک تأسیسات هسته‌ای غیرنظامی و فوق‌العاده حساس در حاشیه خلیج فارس مستقیما وارد چرخه این تنش‌های منطقه‌ای شد و همین موضوع نگرانی‌های جدی رو در مورد امنیت انرژی، احتمال گسترش درگیری‌ها و حتی پیامدهای زیست محیطی رو ایجاد کرده، مخصوصا اینجا در مقر سازمان ملل و در شورای امنیت. می‌دونیم که نیروگاه براکه یکی از مهمترین پروژه‌های راهبردی امارات به شمار میره، هم از نظر تأمین برق و هم از نظر جایگاه سیاسی و اقتصادی این کشور. به هر حال این نیروگاه در ساحل خلیج فارس قرار داره و هر گونه تهدید علیهش میتونه در واقع هم مسئله داخلی باشه برای امارات و هم میتونه امنیت منطقه و حتی بازار جهانی انرژی رو تحت تاثیر قرار بده. حالا جلسه‌ای که امروز بحرین درخواستش رو داده در ادامه همون فشارهای دیپلماتیکی هست که در حداقل 3 هفته گذشته اینجا در مقر سازمان ملل به شدت افزایش پیدا کرده. میدونیم که در حال حاضر بحرین و ایالات متحده آمریکا و دیگر کشورهای حاشیه خلیج فارس درگیر مذاکرات هستند. مذاکرات بسیار بلند پایه و شدید بر روی پیشنویس قطعنامه‌ای که درباره تنگه هرمز آماده شده. تا حالا فرداد 235 کشور از این قطعنامه حمایت کردند، بر علیه جمهوری اسلامی این پیشنویس قطعنامه رو اسپانسر شدن که در شورای امنیت سازمان ملل به تصویب برسه و از این طریق بتونن در واقع کشورهای حاشیه خلیج فارس فشار مضاعف و دیپلماسی
دیپلماتیک وارد بکنن بر روی جمهوری اسلامی که رفتار خودش رو در منطقه تغییر بده، به همسایه‌های خودش حمله نکنه و این حملاتی که در واقع در کشورهای حاشیه خلیج فارس ما شاهد هستیم متوقف بشه و همچنین مین‌گذاری‌ها در تنگه هرمز رو متوقف بکنه و اینکه آزادی کشتیرانی دوباره تأمین بشه. و اگه برگردم به موضوع همین حمله‌ای که به امارات انجام شده به این تأسیسات هسته‌ای، برای کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس این حمله بسیار جدی تلقی میشه. نگرانی هست اینه که اگر هدف قرار دادن زیرساخت‌های هسته‌ای و انرژی به یک الگو تبدیل بشه که به نظر میرسه به باور کشورهای عربی خلیج فارس جمهوری اسلامی داره این کار رو میکنه، اونا نگران هستن که با این الگو دامنه بحران هم از درگیری‌های نظامی و دریایی فراتر رفته و به زیرساخت‌های حیاتی هم کشیده میشه داره و به همین دلیل هست که زیرساخت‌هایی که اقتصاد جهانی هم به اونها وابسته هست برای اعضای شورای امنیت و حتی دفتر دبیرکل سازمان ملل هم بسیار مهم است. حساسیت شورای امنیت هم دقیقاً از همین نقطه ناشی میشه، چون موضوع فقط یک حمله نظامی معمولی نیست. میدونیم که هر گونه حادثه نظامی یا حمله میتونه در اطراف تأسیسات هسته‌ای حتی بدون خسارات گسترده نگرانی‌های بین‌المللی رو در مورد ایمنی هسته‌ای، خطر آلودگی و همچنین تهدید غیر نظامیان رو به همراه داشته باشه. به هر حال باید ببینیم و منتظر باشیم و ببینیم که در واقع اعضای شورای امنیت در مورد این حمله و همچنین وضعیت کنونی در منطقه با توجه به اظهارات جدید ترامپ چه خواهد بود. فرداد. ممنونم از تو همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک. مستند یک رفاقت از زندان وکیل آباد مشهد تا سندیگو به کارگردانی همکارم اردوان روزبه و تهیه شده توسط ایران اینترنشنال موفق شد جایزه نقره‌ای رو از جوایز تلی سال 2026 کسب بکنه. این مستند روایت یک رابطه انسانی بین مایکل وایت، کهنه سرباز آمریکایی، با مهدی وطنخواه، فعال سیاسی که در زندان وکیل آباد با هم آشنا شدند. این جایزه در بخش برنامه‌ها و مستندهای سیاسی و تحلیلی اهدا شده. جوایز تلی هم یک رقابت بین‌المللی در حوزه تولیدات ویدئویی، تلویزیونی، تبلیغات و محتوای دیجیتاله که از 1979 میلادی برگزار میشه و داورانی از شرکت‌های بزرگی مثل نتفلیکس و HBO هزاران آثار ارسالی رو بررسی میکنن. یک آمریکایی میان سال تو دهه پنجم زندگیش تو سن 47-48 سالگی عاشق یه دختر ایرانی میشه و میاد ایران تا رابطه‌ش رو جدی کنه. پارسال که من موقتاً 2 هفته اینجا بودم، دقیقاً 1 روز قبل از من آوردنش زندان و یه جورایی به شکل عجیبی همزمان اومدیم یه جا و به هم وصل شدیم. آقا بریم یه سلول کوچیک، یه اتاق خالی هر روز بازجویی. Nice and slow when you rotate. We got extra weight. Warrior 5-4 Quebec, number 2 following SS, doing a short approach for 278, clear to land. Clear to land following Cessna 5-4 Quebec. خود اردوان روزبه کارگردان این فیلم و خبرنگار ایران اینترنشنال از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. پیش از همه چیز بهت تبریک میگم. یکم بیشتر به ما بگو در مورد داستان این مستند و اینکه چطور به فکر ساختنش افتادی. نکته مهم اینه که شاید مأموریت ما در ایران اینترنشنال همینه، روایت اتفاقاتی که خب خیلی از رسانه‌ها به دلایل مختلفی حالا تا حدی واردش میشن یا ضرورت‌هایی دارن که به اندازه کافی ممکنه درگیرش نخوام بشن و ایران اینترنشنال همیشه تو این قضیه به نظر من دست بالا رو حفظ کرده. مسئله مهم برای من به عنوان یکی از اعضای خانواده ایران اینترنشنال روایت‌هایی هستش که راجبش کمتر صحبت شده. مایکل وایت یک گروگان آمریکایی، کهنه سرباز آمریکایی که فقط در پی یک رابطه عاشقانه، من ترجیح میدم که واقعا اینجوری اشاره کنم چون وایت خودش تاکید میکرد، میگفت یک رابطه فقط عاشقانه بوده. با چه شناختی؟ با شناختی که از خلیج فارس پیدا میکنه وقتی که روی یک ناو هواپیمابر آمریکایی با
با فرهنگ ایرانی آشنا میشه، غذای ایرانی رو میشناسه، روابط ایرانی رو باشون آشنا میشه، براش خیلی جذاب میشه این قضیه. در پی یک رابطه دیجیتال با دختری در ایران و اتفاقا مشهدی این رابطه شکل میگیره. وقتی وارد ایران میشه فقط دلش میخواسته به این در واقع این دوستی بپردازه و در نهایت ازدواج که به نظر میسه جمهوری اسلامی فرصت‌های طلایی رو هیچ وقت از دست نمیده. وایت در سال 2018 بعد از سومین سفر وقتی که میاد مشهد برای خواستگاری از اون دختر، به روایت خودش میگه همه چیز به هم میخوره، ماشین در خیابان گرفته میشه و اون رو میبرن یک سلول انفرادی که برای روزها در اونجا تنها میمونه. وایت به دفعات وادار به اقرار میشه، حتی مشابه سازی اعدام براش انجام میشه، تحت فشارهای مختلف دادستان وقت اون زمان تاکید میکنه اگر میخواد روی آزادی رو ببینه باید اقرار کنه که جاسوس اسرائیل و آمریکاست. وایت میگه به رغم همین حرفا من هر بار اسم اینو میآوردم که این رابطه عاشقانه بوده به من اجازه نمیدن حتی راجبش حرف بزنم. نقطه طلایی که خب این داستان برای من اهمیت پیدا کرد، وایت یه روزی به ته این ماجرا میرسه و خودش رو حلق‌آویز میکنه و در نهایت این باعث میشه که از ترس مسائل بین‌المللی اون رو به زندان عمومی وکیل‌آباد در واقع منتقل کنه. وایت حتی اسمش در لیست نبوده، یعنی هیچ کسی حتی خانواده‌اش نمیدونست و اینجاست که مهدی وطنخواه یه فعال سیاسی جوان ایرانی با وایت آشنا میشه و تصمیم میگیره وایت کمک کنه و این کسی است که در مرخصی که از زندان میره و به وزارت خارجه ایالات متحده آمریکا اطلاع میده که مایکل وایت کهنه سرباز آمریکایی در زندان وکیل‌آباد جمهوری اسلامی هستش که در نهایت روایت شکل میگیره. اما فرداد نکته مهم اینه، برای من که لحظه این ویدیو رو میساختیم با وایت صحبت میکردیم، کسی که در زمانی که دستگیر شده بود بعدها دچار بیماری سرطان شد، فشارهای روحی، و مهدی وطنخواه یک قصه رو در اون تاریکی زندان، در اون اندوهی که هر دوی اونها باش درگیر بودن ساختن. قصه فراتر از حکومت‌ها، قصه انسانی، رابطه دو انسان که به دنبال یک احساس مشترک بودن، احساسات انسانی، و در نهایت به رغم تمام ترس‌هایی که برای مهدی وطنخواه وجود داشت، در جایی در مصاحبه با هم صحبت می‌کردیم، میگه بارها می‌ترسیدم از اینکه به خاطر این کار دیگه حتی به خونه برنگردم، اما این باعث میشه که وایت در نهایت آزاد بشه. و اینجا اونجایی است که حالا این رابطه انسانی شکل می‌گیره. یه روزی در زندان ما هم صحبت می‌کردن، از آرزوهاشون میگفتن در اون شب‌های تنهایی، و مهدی وطنخواه میگه آرزوم اینه که یه روزی خلبان بشم. و درست وقت اینه که حالا وایت کارش انجام بده، بر اساس ویزای انسان دوستانه وایت کمک میکنه که مهدی میاد آمریکا. و من روزی که با مهدی صحبت کردم پرواز سولوش داشت انجام میداد و واقعا خلبان شده بود. این یه بخشی از ماجراست، اما نکته مهمتری که مستند این چنینی اشاره مهمتری هم داره. جمهوری اسلامی نزارزاکا ها هم همین کارو باشون کردن، جیسون رضاییان رو همین کارو کرده و در حال حاضر بالاترین سطح اعدام ها رو در ایران داره و شاید وظیفه ما این بود که راجبش حرف بزنیم. البته من اشاره بکنم مستند فیلم‌های مستند کوتاه نیویورک هم به خاطر تدوین و فیلم برداری که توسط آیدین روزبه انجام شده بود برنده جایزه هم شده. تبریک دوباره هم به تو و هم به پسرت آیدین. ممنونم. اردوان روزبه، کارگردان این فیلم و خبرنگار ما از استودیو دیگر ما در واشنگتن. کمتر از 1 دقیقه به پایان برنامه داریم. شاید فرصت کوتاهی داشته باشیم که دوباره به نیویورک بریم و تصاویر زنده جلسه شورای امنیت رو ببینیم که برای بررسی حمله به نیروگاه براکه در امارات متحده عربی صورت میگیره. کمی پیشتر دبیر کل سازمان ملل هم در واکنش گفته من عمیقاً از گزارش‌های مبنی بر آتش‌سوزی یک ژنراتور برق در محدوده نیروگاه هسته‌ای براکه در ابوظبی توسط حملات پهپادی نگران هستم. این جلسه به درخواست بحرین صورت گرفته که عضو غیر دائم موقتی شورای امنیت هم هست. اجازه بدید برنامه رو با همین تصاویر از شورای امنیت سازمان ملل متحد در نیویورک به پایان ببریم.